اگه اشتباه نکنم درست هست زده باشم با محبت ترین و با عاطفه ترین و با احساس ترین سروش باشه، درسته؟ دقیقاً آره. ولی اگر سروش رو انتخاب میکردی امشب و سروش میرفتش فردا هیچکی نمیذاش بمونی اینجا. دیگه روزهای آخر باید بیشتر قدر همون میتونی. و دیروز 2 موقعیت رأی بوده، هم به سحر هم به خودش، اما هیچ کدومشون رأی نداد. آقای مسعود و خانوم تبسم یه مقدار حریف قدر من اصلا نمیدونم چجوری باز میشه. 1 2 3 من میخوام جوابم عوض کنم. چرا؟ چون پوچه. چون پوچه. حاضری جوابتو به من بدی؟ سنگ کاغذ قیچی دیر نیار دیگه. اون چی بود الان اینجوری؟ این قیچی مایداریه. اوکی. سوالی نداری ازش؟ آیسا؟ باریکلا. 3 1 2 3 دوست داری پول رو ببری؟ باز میکنم. من میخونم از تو چشاتا. چون چی میگه؟ آخریه. مثل اینکه پسرها امشب بازنده ان کلا. ایوه. به قیافه هاتون نمیخوره بازنده باشید. قیافه همون گلزنکه. فارغ از هرچی که هستش من میگم پول اینجاست و من اینو میخوام. بازم بدم با. من در خدمتم. تو همه مسابقه ها هر کی میبره خوشحاله. بچه‌های ما برعکسه. بازنده هامون فینالمون. پس من گفتم هست نیست. گفتم نیست. هر خواهد تلاش کن. پول اینطور. آروم باش. قابل اعتماده یه. من به هیچ کی اعتماد ندارم. در ویلای مارشو متفاوت ترین رایگیری رو خواهیم داشت. قبل از رایگیری یک حذفی داریم. تبسم. خیلی خوشحال شدم بچه از آشناییتون، تک تکتون. واقعا تو ماه ترینی، یعنی رو دستت نیست. بودنت، حضورت خودش مفیدترین چیزیه که میتونه توی یک جمع اتفاق بیفته. آیسا کنار من بیست. انتخابت رو به هم بگو. 2 نفری که میخوای انتخاب کنی. مسعود. اول از خودت شروع میکنیم. میگم خیلی تایم کوتاهی اومدم. خیلی عذر میخوام. من واقعا معذرت میخوام. دیروز الناز میتونست منو انتخاب کنه توی خزانه ولی نکرد. یعنی این فرصت رو داد بهم. ولی حالا نسبت به شناختی که بچه پیدا کردم و چیزایی که دیدم معذرت میخوام الناز. معذرت میخوام. خیلی معذرت. خب نمی‌کنه یکی میشه خلاصه. میشنوم. جفت این بچه‌ها کسایی بودن که از اول با خود من وارد شدن و نمیخوام زیاد صحبت بکنم. الناس خیلی برام عجیبه. امیررضا کسی بود که هیچ مشکلی با من نداشت. سروش. من نمیتونم رأی بدم. نمیشه. رأی سفید نداری. من اصلا نمیدونم چی بگم. مگه ما نمیتونستیم توی روز اول شما گفتین توی رایگیری ها میتونیم گفتم یکی رو این سیو کنیم. رایگیری پس میتونیم این کارو متفاوته. بکنیم. این رایگیری متفاوت با رایگیری. که این تمام اتفاق رایگیری میفته که هست. بتونیم کسی رو سیو کنیم اینجا. این آفری بود که در خزانه انتخاب شد. سروش. مسعود. تبسم. من حذف شدم. میشه رأی ندم. متاسفانه باید رأی بدی.
واقعا بچه ها متاسفم، نمیدونم واقعا چی باید بگم. یعنی جفتتون رو انقدر دوست دارم که نمیدونم واقعا چی بگم. میگم مسعود واقعا نمیدونم. یعنی واقعا مسعود خیلی ازت معذرت میخوام. اوکی عزیزم. فقط به خاطر اینکه الناز دختره و تو اتاق دخترا بودیم. کاملا انتخابت بر اساس رفتاریه که تو اینجا داشتی. اوکی. من واقعا ازت معذرت میخوام. خواهش میکنم. نه راحت باش. اومد. خودتون میدونید دوتایتون چقدر دوست دارم. یعنی همه تون دوست دارم، شما دوتا هم خیلی دوست دارم، ولی اصلا نمیتونم واقعا بگم کدومتون. من معذرت میخوام. رأی من سفیده، یعنی این سفید بدونین، ولی میگه اجباره. ببخشید الناز جان، معذرت میخوام. من دیروز با من خزانه بود. من چرا من انتخاب کرد؟ چرا ترسید از اینکه روزا حرفی زده در مورد هومن و اون برملا بشه؟ شاید به خاطر این من انتخاب کرد. شاید هم مجبور بوده، نمیدونم. قلبم همینجوری تون میزد. نمیتونستم. الناز برام خیلی سفیده، صافه. هیچ چیزی ازش تا حالا ندیدم، هیچ چیزی. مسعودم همینطور، با من خیلی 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 زیاد مهربونه و فوق‌العاده است. شخصیت خیلی خوبی داره هر دوشون. وقتی که از بهترینا رو بخوای جدا بکنی، خب واقعا واسط سخته. واقعا الان دوتا از عزیزترین الناز توی دخترها، من از همه بیشتر باش ارتباط گرفتم. توی پسرها مسعود خودش میدونه. یعنی این انتخاب انقدر الان برام سخته، نمیدونم چی بگم. واقعا معذرت میخوام الناز. دانیل. مسعود از روز اولی که من اومدم حتی به من اجازه نداد که باش صحبت کنم. نمیدونم گاردش برای چی بود. خیلی دوست داشتم با هم دوستای خوبی باشیم و صحبت بکنیم. این رأیی که میدم سر جنگ نیست و اصلا دوست ندارم که همچین حسی القا بشه، چون میتونستم دیشب رأی خروج بهش بدم و ندادم. ولی با توجه به اینکه خیلی حس خوبی رو از من نمیگیری، رأیم مسعود. مرسی. الان هیچی هضم نمیشه. رأیشون الناز مساوی 4 شد. تا رأی و مسعود 3 تا. نه سروش. اوکیه. میتونم برم پیشه؟ سروش. سروش. آروم باش. آب میتونین بیارین؟ حالش خیلی بد شده. آب میارین؟ سروش. ردیفه نکن این کار رو. سروش اوکیه، بازیه، بهش اینجوری فکر کن. متاسفانه با الناز باید خداحافظی کنیم. امیدوارم یه بازی رو بکنین که بعدش روتون بشه، مردم نگاهتون بکنن و جواب داشته باشین، بهشون جواب بدین. امیدوارم یه جوری رو سفید از این بازی بیاین بیرون. بی‌صبرانه منتظرم حد بیشتر این روزایی که نیستم رو ببینم. الناز قربونم برم. خشمی که توی چشمای سروش بود، من یه لحظه واقعا منو شوکه کرد. بگم واقعا توی یه جنگی هم که الان اگر یه چاق اومدی دست این آدم فرو میکنه تو قلبم. ببخشید. تو رو خود متاسفم. بچه‌ها فراموش لطفاً نکنید سمت که من نه. خواهش میکنم از فراموش نکنید که بازیه. خواهش میکنم سمت من نه.
اون الان عصبانیه، من عصبانی باید فردا ردیف میشه. منو ببین نترس اینجور که اصلا خانم بگیم یه چند تا چیز بیان بذار. آره بابا کیش میکنم لطفا. نه کیش میکنم دارم برام. نگو اینطوری. سروش اصلا کار دارم اینجا دیگه. سروش اوکیه. بازی واقعی از فردا شروع میشه و از فردا یک سروش دیگر خواهید دید. باها چی صحبت کرد؟ نه اوکیه بابا. یادش فردا هر جا هستی ایشالله موفق. به خاطر این بهت رای دادم. آیسا عزیزم لطفاً آروم باش. آروم باش. بچه‌ها فراموش کردین که فقط و فقط بازیه. آیسا حال همدیگه رو باید نکنید بیشتر از این لطفاً. تو مجبور بودی این کارو بکنی. اجباره، تو مثلا خلاف بازی کاری نکردی که. آقا آره بعد از اینجا کلی هممون با هم بتره کنیم. آیسا منم بغل میخوام. بغل زیاد. خیلی خوشحالم از آشناییتون واقعا. من افتخار میکنم به وجود تک تک. ممنونم، همچنین خیلی خوشحال شدم در کنار شما توی همچین شوی، واقعا باعث افتخارم بود. عزیز دلی افتخار برای من و تمام عواملی که در مارشو شبانه روز داریم زحمت میکشیم. همه واقعا دونه به دونه جایگاه خودتون رو دارید و مطمئناً قطعاً روزهای خیلی قشنگی رو در کنار هم دیگه خواهیم داشت. حتما همینطوره. بچه ها تنهاتون میذارم، میبینمتون فردا. خدا نگهدار. نذاشتم لباس خوش دارم آخر بپوشم. خواستم بپوشم. میشه لطفاً تو که قهقه میزنی آفرتو من بدونم؟ آفرتو میشه توضیح بدی؟ اشکال نداره. آفرتو توضیح بده. منم خیلی خوشحالم. برای الان میخوام بدونم چی شده. آخر منو خودشون فردا میگن، منم نمیدونستم به خودم. فقط یه سری انتخاب کردم، قرار بود اصلا فردا باشه، امروز گفتن. پس میتونستی خودتو انتخاب کنی. پس گریه نکن اینجا. اصلا اینجا گریه نکن. و زمانی که رای گیری شد و من مسعود رو انتخاب کردم به عنوان گزینه دوم، ریاکشن روزا منو متعجب کرد، مثل کسی که اصلا اطلاع نداشت که قبلا باش مشورت شده. این برنامه پخش میشه. من فردا پس فردا میرم سرد ولی پخش میشه. دورو بودن یه سری دیده میشه. خوب شده. الان میبینم انتخابم درست بود. یه کار دارم یه انجام میدم. ما اینجا وای نستادیم هر شب اینجا رأی ندیم که یکی از راه برسه اینجا یکی انتخاب کنه بندازه بیرون. مسعود بازیه دیگه. بازی حلش کن. من با شما مشورت کردم. روزا چرا داریش دوری برخورد میکنی؟ شما رو نمیدونم. شما رو نمیدونم. داستانی که صحبت کردم یه چیز دیگه بود. تغییر کردم. من خبر نداشتم. خودم الان اصلا خورده دوستشون دلی میده که من بهت گفتم که اعتماد میدم. الان اینجای بازی گفتم من گفتم اون پشت منو آماده کنی. من گفتم من اعتماد داری. گفت من چی میگفت چی انتخاب نمیشه بابا یه رو باشه. من اومدم گفتم با تو عزیزم گوش کن بذار اینجا داستان توضیح بده. شاید نمیدونم موضوع چقدر یه ذره صبر کن این موضوع تمام بشه شاید توضیح بدینش همه چی فرق کنیم بذاریم دیده شه بابا. کنیم بذاریم دیده شه. من الان دوستش داره میره مثل منم دیشب همین نگاه رو داشتم. دوستش داره میره اعصابش خورده. شاید بعد توضیح بده اصلا فردا رو بفهمی یه چیز دیگه بشه. گوشو صبر کن. که با تو گندو هم من دیگه اصلا نوعی که تو شکلی کردم. بالاخره دیدی از من کردی؟ شوخی میکنم.
کارو در میارم، خیالتون راحت. اوکی. اینجا جای آدم خوش ذاته و کارو در میارم. سروش یه چیزی نگو بعدم پشیمون شی لطفا. چون اینا رو بعدم میبینی یه چیزی نگو پشیمون شی. تو یه چیزایی رو نمیدونی الان نمیشه گفت. هر کاری که بکن بذار گوش کن بعد. یه ذره گوش کن بعد. حالا من نمیگم اصلا تو در مورد آیسا چه فکری میکنی ولی دوست تو الان بدرقه کن. وقت تلافی از فردا به بعد. اوکی بابا. خب بچه‌ها ما بریم با هم عکس بگیریم. آره بریم بچه‌ها بیاین. لطفا یکم حس خوب بدید. اصلا نذاشید من مرکز توجه باشم. برام حس میشم. واقعا که یکم میذاشید من میموندم این وسط. لباس خوشگلم هم چرا در آوردم. واقعا بچه‌ها سمتش بزنید که یه خونه از اون که درست کن. نه اصلا روزا نگاه من کن. روزا یه نگاه من کن. کجای الان؟ نمیخوام تعلیم کنترل کردم نمیتونم. تو مگه الان نظر تو چه اتفاقی افتاده؟ خیلی اتفاقای بدی افتاده. اگر نظر شما نیفتاده از نظر من افتاده. اوکی. خب افتاده میدونی چی؟ خب بعد افتاده. باشه اوکی. خودتون ما اینجا این همه وای نستدیم همه بیایم اینجا رای ندیم که بچه‌ها بخوام باشن که یکی از راه برسه بخواد بیاد این کارو. دو تا انتخاب کنه که خودش بیاد. یکم بازی خشنی چی بگم. واقعا دوست ندارم یه خانم گریه کنه اینجوری گریه نکن. بازیه. بچه‌ها ولی من یه چیزی بگم. تبسم که شنیدم حذف شده خیلی به هم ریختم، ناراحت شدم. احساس کردم از مثلا دیوار اطراف امنیتم یه دیوارم ریخت. خیلی خوشحالم که خودم من دارم میرم. الان ببین من چه بدبختیم پس. سروش به خاطر اون حس رفاقتی و رفیقی که با من داشت و منو تبسم دوست داشت بیشتر توی این جمع و همیشه اون میگفتش که تو درست‌ترین آدمی هستی که اینجایی و داری اینجا بازی میکنی و میتونم بگم واقعا این حرف اون صادق‌تر بود تا حرف بقیه به من میگفتن که تو خیلی منطقی، خیلی ریزبینی، خیلی درست بازی میکنی، خیلی درست تصمیم میگیری، ولی خلاف اون چیزی که میگفتن و فکر کنم بودن یا انتخاب کردن. ناراحت نباشی. بریم بچه‌ها. من واقعا به همتون حس خوب تا جایی که تونستم دادم، از همتونم حس خوب گرفتم واقعا تا جایی که من تو نگاه چند نفر یکی دو روز آخر نمیدونم یه حس بدی میبینم ولی اصلا دلیلش هم نمیدونم واقعا چیه، ولی امیدوارم که واقعا یه جوری بازی کنین که دلاتون از هم نشکنه. فقط اینو میتونم بگم، یعنی فقط اینو ازتون میخوام. اومدین بیرون دلاتون نشکسته باشه. من میرم بالا دوباره میبینمتون. فعلا الناز بیاد توی چیز ما به توسط رای بدیم بیرون در شده به جدا از بیادن که الناز بیاد. اینکه الناز حذف شد من شوک شدم، اصلا توقع نداشتم و احساس میکنم شاید بهترین جا حذف شد، به خاطر اینکه از اینجا به بعد فکر میکنم که یه جورایی احساس میکنم شاید من و الناز مال این بازی نبودیم از اینجا به بعد و ممکن بود چیزی که بچه ها بهمون نشون میدادن یا حالا من خوشحالم که اون روی بچه ها رو شاید ندیدم یا تو همین حالت حذف شدم، چون احساس میکنم که شاید ما نمیتونستیم اون مدلی که باید بازی میکردیم، یعنی رو همین جوری که اومدیم تا اینجا میرفتیم جلو و خب فکر میکنم به هر حال حذف میشدیم. من اولش داشتم گریه میکردم که تبسم حذف شده و خب تبسم دیشب به من حس امنیت و اعتماد داد، ولی فکر نمیکردم که خودم جزو گزینه‌های حذفی باشم، ولی خیلی جالب بود برام. همه بچه‌ها و من گفتن که ما به تو اعتماد 100% داریم، تو درست ترین انتخاب رو میکنی، تو
مطمئن ترین کار رو انجام میدی، خیلی دقیقی، خیلی ریزبینی، خیلی منطقی. با تمام این حرفا من رایم برای هست بیشتر شد و این وقت خیلی جالبه و خیلی دوست دارم بدونم چی پشتشه، چی گذشته و بچه ها از نظر من نظر واقعیشون چی بوده ولی به ظاهر اینا رو بیان میکردن. اینو خیلی دوست دارم بدونم حداقل برای خودم و به قول تبسم از نظر من ما ذات درونمون یکی بود که با هم تجزیه شدیم و این خیلی جالبه. شاید واقعا از اینجا به بعد بچه ها خیلی به شکل بدی مجبورن با هم بازی بکنن و واقعا تا اینجا هستن که من اومدم بازی نکردم، سعی کردم اون منطقی که خودم قبول دارم و اجرا بکنم و شاید از اینجا به بعد اینجا جایی من نبوده که حذف شدم. چیزی که پیش بینی میکردم اون اتفاق افتاد. ناراحت نباش، هستی اینجا. روزا یه جور برخورد نکنین که مثلا با تو مشاوره مشورت کردی ولی من نگفتم این انتخابو داشته باشی. تو حق نداری 2 روزه میای اینجا، کسایی که 10 روزه اینجا دارن بازی میکنن واسه خودت بگی من بمونم اینجا اونا برن. تو گریه هاتو بکن، نمیخواد حرفی بزنی. گریه هاتو بکن بذار دیده شی. من گریه کردی تا اینکه اومدی. روزا فکر میکنم تبسمم رفته خزانه یا نه. بهت گفتم یا نه؟ بهت گفتم به من اعتماد داری یا نه؟ تویی که 2 روزه اومدی اینجا حق نداری با بچه‌هایی که اینجا این همه زحمت کشیدن اینجوری بازی کنی و بیا گریه کنی و بخوای جلب توجه کنی. این بعد من خودم اعلام میکنم دوربینم صورت خودت تو باشه که به اون چیزی که میخوای برسی. وقتی تو 2 روزه نمیتونی خودتو حذف کنی و بچه‌ها انتخاب کنی، تو حق نداری بشینی اونجا گریه کنی. نکنید دیگه، نکنید. دارم یه روی دیگه ای ازتون میبینم. دوست دارم باشم. من دوست دارم حالا چند روزه نمیگم تا ته، شاید من فردا رفتم، ولی دوست دارم تا بیشتر بچه‌ها رو بشناسم، بیشتر با این برنامه خیلی با ارزش. یه چیزی بهت بگم، من به عنوان روزایی که از اول برنامه تا اینجا بوده اگه همچین آفری بهم میخورد خودم رو انتخاب میکردم، ولی به عنوان روزایی که مثل تو وسط برنامه اومده باشه 100% عین تو انتخاب میکردم، به خاطر اینکه دوست دارم منم بمونم تو این بازی باشم و انتخاب درست بوده به نظر من. من 2 تا انتخاب داشتم، 2 تا آفر داشتم. اولیش این بود $5000 بگیرم از اینجا برم. دومیش این بود که 2 نفر رو انتخاب کنم بینشون رای گیری بشه. من تازه اومدم، نمیتونم پولی که شما جمع کردید و $5000 رو بردارم برم. نیومدم واسه اون پوله، اومدم بازی کنم، اومدم بشناسم. منم این حقو دارم، وسط بازی اومدم منم یه سهمی دارم. سهم از مالی نمیگم، اینکه بتونم فرصت داشته باشم بشناسم. هر کدوم از شما همچین انتخابی جلوی روتون بود، همین انتخابو داشتید. اگر بخوای از نظر بازی نگاه بکنی منطقی به نظر میرسه 2 روز اومده، خب نیاز مالی که نداره که بخواد به خاطر پول وارد بازی بشه و خدافظی بکنه. شاید این انتخاب افتاد برای من، شاید برای هر کدوم از شما این مربوط به بازی جاسوس دیروز میشد که من و تبسم بردید. من حس میکنم تبسم رفته خزانه، برای همین خودشو حذف کرده. من شکی ندارم نسبت به این قضیه چیزی نگفتم. ببین گوش کن، تو اومدی به من صداقت تو ولی بعد من پرسی بار دوم بهت هیچ کی رو نگفتم. هر کاری خودت می‌کنی بکن. تو من انتخاب من با تو مشورت کردم، برای نمیتونید الان بگیرید رو من برام جالب بود که اگر با مسعود مشورت کرده چرا مسعود آورده تو رای گیری. گفتید 2 تا گفتم 2 تا گزینه مشورت کردم گفتی. بله خودم گفتم الناز و تبسم و من توی گزینه‌ها بود حتی گفت بعد جالبش اینجاست که خود روزا گفت این 2 تا فکت و اکت خاصی ندارن، درسته؟ و به من گفت که چرا خودت حذف نکردی، تو همچین آپشن داشتی، چطور میتونه از من همچین چیزی بخواد وقتی تک تک این بچه‌ها همچین آفری جلوی روشون بود و راضی به حذف خودشون نشدن. اومدم رو تاب نشستم، گفتم میخوام باهات حرف بزنم. از گفتی چی؟ گفتم من استرس دارم، نمیدونم چرا حس میکنم تبسم میدونه. گفتم امشب حسم میگه که یه چیز بدتریه، چون من رفتم خزانه. گفتم من هیچ کی رو نمیتونم به تو بگم. گفتم که از خزانه اومدم بیرون، من میخواستم برم داخل خزانه، تبسم اونجا دیدم. شک افتاد، گفتم نکنه همچین آفری برای اونم بوده. بعد از صبح متفاوت تبسم داره هیچ چمدون جمع میکنه. گفت من چمدونمو ببندم، چمدونشو جمع کرد و من اومدم اینو به مسعود گفتم. به مسعود گفتم اگر قرار به رأی گیری باشه، چون من میدونم کسی به تو رأی نمیده، من تو رو انتخاب میکنم. خواهش میکنم از من ناراحت نباش، حداقل شناختی.
گفتم من مطمئن بودم رأی نمیاره مسعود. رأی خودم هم اول اعلام کردم. نمیشه که تو رو من بگیری. خب باشه نه الان من رو تو نگرفتم اصلا. من اتفاقا من یه سوال دارم. رو من میگرفتم همچین ریاکشنی نمیدیدم. من 2 نفر باید 2 تا پسر انتخاب میکردم. دوباره همین اتفاق میافتاد. گوش کن اجازه بده من صحبت کنم. وقتی تو میای پیش من حرف میزنی من نیومدم تو رو ایگنور کنم. به تو هم همونو گفتم برو هر کاری که دوست داری بکن. اولین جمله. بعد گوش کن اجازه بده. من که اومدم پیشت بهت گفتم یه ذره آروم باش. الان اون دوستش رفته فردا بهش توضیح میدی بعد شاید داستان عوض بشه. منم دیشب همین حالو داشتم وقتی داشت سر میرفت. تو الان نمیتونی کسی بیاد به من توضیح بده که چه اتفاقی افتاده همون موقع. خوب گوش کن. گفتم نمیخوام از مثلا یه مشکلی اگه دارم تلافی بخوام بکنم از طریق تو حل بکنم. درسته یا نه؟ گفتم اگر خودم امروز بودم در چی گفتی سروشو میخوام حذف بکنم. اولین چیز گفتم به هیچ عنوان سروش بسیار داره اذیت میشه. نگفتم من گفتم اشتباه میکنی. گفتم داره اذیت میشه. گفتم اشتباه میکنی. سروش چقدر اذیت. گفتم نمیخوام ناراحت شه نمیخوام جسمی. من گفتم سروش نه. روحی گفت سروش نگفتم اوکی احترام گذاشتم. به من 2 تا گزینه دادن و این گزینه‌ها تو گزینه من نبود. الناز و تبسم. گفتم تبسم. بعد من شوک شدم تبسم. من گفتم رأی گیری میشه تبسم. تبسم رأی میاره. بعد تبسم عوض کردن. یهو تبسم خودش اخراج یه نفر دیگه شد. من موضوع اینه الان فهمیدی. بعد از برای من جالب اینه من اومدم برگشتم گفتم که شما این 2 نفر از بگم بلافاصله بعد از صحبت ما یهو 2 ساعت بعد آیسا اومد پیش من گفت تبسم فکر می‌کنم که کدوم پسر از کنم. گفتم من نمیتونم بهت بگم آیسا کدوم پسر از بکنم. گفتم اگه انتخاب باشه گفتم من حس میکنم. ببین من حدس میزدم نمیدونم چرا چون تبسمو جلوی پشت دیدم. من که نمیدونستم خزانه کجاست. اولین بار بود گذرم. من فکر کردم میخوام ویدیو بگیرم. تبسمو پشت دیدم. نگفتم به تبسمم پشت بود. گفتی 2 تا خزانه تو یه روز نمیخوره. گفتم یا نگفتم. و خورد برای من نوشته بود که شما برنده بازی جاسوس شدید. اگر به بازی جاسوس برگردید یکی من برنده شدم. تبسم حدسا رو درست میگفت. درسته یا نه؟ ولی حالا دیگه من الان منم سورپرایز شدم. من نمیدونستم. بله شما همین که اومدی. بله خب من تو رو اصلا قضاوت نمیخوام بکنم. من هیچ کی رو به خاطر ببین من هیچ کی رو روزا درجه من 2 نفرم. روزا میگه که چرا تو من گفتی توسط چرا من 2 نفر دیگه اومد. که بهشون اعتماد داری به کی بیشتر اعتماد داری؟ گفتم روزا و مسعود. و الان دارم میبینم روزا داره با من این حرکات. تو میمونی چرا خودتو حذف نکردی؟ گفتم روزا من اگر وسط از اول به برنامه بودم همچین آفری میخورد قطعا میرفتم بیرون. میگفتم نمیتونم حذف کنم ولی من تازه اومدم و برای اون اصلا اونو سهم خودم اوکی اگه آفری بود که پولو بر ندارم برم میرفتم. واقعا میرفتم. و چی من با $5000 پولی که شما سهم شما بوده سهم اونی که واقعا لیاقتشه بردارم پاشم از این ویلا خدافظی کنم. مگه برای این اومدم؟ من اینقدر گشنم واسه $5000 بذارم برم. و اومدم صحبت کردم. حتی رفتم اجازه گرفتم. من نمیتونم تنهایی تصمیم بگیرم بچه‌ها. این حق من نیست که بخوام تنهایی در مورد این قضیه تصمیم بگیرم. اومدم مشورت کردم با اینکه نباید مشورت. اجازه گرفتم گفتم خواهش میکنم منو تو این فشار روانی نذار. بذار من با 2 نفر که اعتماد دارم. مشورت نمی‌کردی چرا با صحبتی که ما کردیم اینا تبسم چیز کردن کاملا اتفاق افتاد. حالا نمیدونم چه اتفاقی افتاد. من تبسم از صبح که از اونجا من حالشو پشت دیدم. یکم به هم خودشو حذف کرده. من حس میکنم آفری که به من خورده و تبسمم خورد. حالا هر چی که بود بچه‌ها یه جایی خودتون رو بذارین جای طرف. تو مثل من وسط برنامه میومدی همچین آفری داشتی میگفتی $5000 میگیرم میرم. هیچ کس جای هیچ کس آره نیست. وقتی که توی این چرا قضاوت تو خشم سروش رو دیدی؟ من روز انتخابی خودم سروش بوده. بچه‌ها صحبت کردم منطقی منو نظرم و نسبت به سروش عوض کردم. الان همون آدم داره با خشم و نفرت داره به من میگه من از فردا نمیذارم این آدم اینجا فلان کنه. ببین اینو میبینی مسعود میبینی گفت چرا مسعود چرا میگی مسعود؟ گفتم من حال دیشب مسعود رو دیدم فکر میکنم دلسوزترین فرد اینجا مسعوده برای همه. درست مدیریت میکنه که بچه‌ها اینقدر هم دیگه رو دوست دارم. مشتی که تو دیوار کوبون اینو دیدم و مطمئن بودم مسعود رای نمیاره. خودم شوکه شدم. تاش فکر میکردم به خاطر کینه دانیال بهش رای بده. برام چیزی که جالب بود مسعود سعی کرد سروش رو حفظ کنه چون انتخاب من سروش بود و سروش رای به خروج مسعود داد و
روزا که گارد میگیره و ناراحت از رفتن الناز خودش به الناز رأی داد. چطور همچین چیزی امکان پذیره؟ و حس میکنم اینجا یه سریا خیلی دارن خوب اکت بازی میکنن، خیلی خوب. یه سوال دارم، مگه من اونجا نگفتم بچه‌ها من هر کی انتخاب کنم گزینه دوم من بین شما دوتاست چون میدونم رأی نمیارید جفتتون؟ گفتم یا نگفتم؟ ببین الان میخوام پخش میشه. میدونم تو اینو گفتی که روزا گفت من تو گفتی آره، منو انتخاب کن. گفتم من میدونم مسعود رأی نمیاره. اوکی من ببین الان من دارم بهت میگم ناراحتی که شما داری ناراحتی. منو همتون دوست داریم، من خودم هم خیلی باهاش اوکی ام، اصلا انتخابم نبود، ولی اگه انتخاب میکردم ببین شاید الان انتظار بچه‌ها این بود که مثلا بین الناز و مثلا شاید دانیال انتخاب میکردم، خب ولی اونم 3 روز اومده، خب مثل من همونجور که در مورد خودم همچنینه میخوام این فرصت رو داشته باشم. شاید اصلا فردا من میخوام اونو حذف کنم، مثلا میگم من که آفری باید بخوره، ولی دارم میگم نه من با اون ارتباطی دارم، نه دوستمه نه رفیقم نه چی، ولی مثل من تازه اومده بی انصافیه بخوام تازه یکی که تازه اومده خودمو دارم میگم یا همچین آفری هم میخورد دانیال راحت. من از دیروز دارم میگم شما یه بهترین راه دارید یه ساده ترین راه دارید. من الان رأی خودم من دیشب به دانیال رأی دادم، ولی چون تو الان اومدی پیش من نمیخوام از این استفاده بکنم که بخوای به کسی رأی بدی. بعد گفتش که نه من خودم نمیخوام اصلا رأی بدم. گفتم پس من اگه تو رأی تو اون نیست من دیگه کسی رو نمیتونم. گفتم بی انصافیه. خب نه من حالا اگه بخوام بین بچه‌هاتون بخوام رأی بدم تو کیو میگی به من؟ خب من اگه میومد یه رأی به تو میداد برای من شما عزیزتر بین اولویت اگه میومد به یه رأی به امین میداد چی می‌خواستم بکنم؟ حرفای دوتایتون درسته. یه لحظه بعد من دوباره با روزا حرف نزدم ولی با مسعود حرف زدم. اینجا بعد غذا گفتم میشه من با تو صحبت کنم. اومد گفتم من استرس گرفتم، فکر می‌کنم امشب حس می‌کنم تبسم رفت خزانه. گفت نه 2 تا خزانه توی روز نمیخوره. گفتم آخه من تبسم بیرون دیدم و اومدم تو اتاق بهش گفتم چیکار می‌کنی؟ گفت دارم چمدون می‌بندم. اونجا ته دل من لرزید. گفت دارم چمدون می‌بندم. گفتم نکنه همچین آفری به اونم خورده و خودشو حذف کرده. خب یعنی همچین چیزی من نمیدونم، فردا مشخص میشه. اومدم گفتم ببین من یه حس بدی دارم. گفتم یا نگفتم؟ دوباره گفتم خواهش میکنم به من طبق شناختی که داری. نگفتم قرار از ورزی، نگفتم دوست داشتم، نگفتم نمیتونستم کسی رو بگم. گفتم به من یه گزینه. گفت نمیتونم بگم. گفتم به من اعتماد داری؟ حتی ببینم پخش میشه. حتی ما زمانی که الناز یه جمله رو فقط به من اینو تایید کن. اگر گفتینم من دیگه هیچ حرفی ندارم. ما الناز و تبسم که انتخاب کردیم مسعود گفت 100% تبسم رای میاره. منم گفتم نه کار خوبی که ای کاش اتفاقا هم ای کاش که الان هیچ از نظر من هیچ مشکلی نیست که من انتخاب کرد. یعنی شاید هم یه روزا یه جوری پیش میرفت که اصلا من شاید حذفم میشم. اصلا برام مهم نیست. فکر نکن من الان به خاطر موضوع من شوکه شدم سروش به تو هر چیزی که شد من انتظار من بهت گفتم حتی گفتم ببین سروش رو از نکن. این گفت اگر سروش رو حذف کنی من خودم فردا میدمت بیرون. خب باید بکنم. میخوام سروش دوستم و این رو میدونستم که الناس و من نه خب من میدونم چه ارتباطی با وقتی در روزی واسه همین گفتم تبسم و الناز چیز بکن. من همین الان دارم بهت میگم رأی خودم به الناز، سروشم به الناز، همه به النازن. تبسم اگه بخواد بره اینجا یک اینو دارم بهت میگم تو اینجا تفسیری نداری. به من اعتماد داری. گفتی آره من میدونستم تنها کسی که اگه انتخاب کنه هم رأی نمیاره هم من دلخور نمیشه مسعود. خب من عزیزم بابا من اومدم پیش اجازه میدی من صحبت کنم؟ کسی رو بفرستم نیومدم اینجا 2 روز که بعد الان همتون با من یه جوره دیگه من میدونم از امشب نه کسی با من حرف میزنه. اصلا دوست دارم خودم برم میرم پشت صحنه میگم اگه ممکنه خودم برم نمیتونم تحمل کنم. قبل از اینکه بیام اینجا یه اتفاقاتی برام اجازه نمیدی اجازه نمیدی صحبت کنم. اوکی از صحبتات تموم شد صبر کن. اینجا مدل خزانه رفتن و بعدش این مدلیه. هیچ چیزی تضمین نداره. ما اصلا تا حالا رأی‌گیری این مدلی نداشتیم که تو روی همدیگه رأی بدیم. ما امشب تو روی همدیگه رأی دادیم. ببین میدونم من نمیخواستم اتفاقی بیفته. من نمیگم تو اتفاق مدل بازی آقا امروز اینجوری بوده. من نمیدونم. موقعی که گفت یه دونه حذفی داریم تبسم ازش شوک شدم. دیگه الان اینجوری شده. خودت ناراحت نکن.
توی بازی من 2 تا رفیق خیلی صمیمی داشتم و هر دو رو توی یک شب توی بازی از دست دادم. تبسم یکی از کسایی بود که از لحظه‌ای که وارد شدم خیلی حس خوبی رو بهم داد و الان با رفتنش مسلما سخت‌تر میشه برام اینجا موندن. سفیدترین آدمی که اینجا واسه من بود تبسم بود. هیچ چیزی ازش ندیدم. و یادت باشه که از خودت اثر پررنگ موندگار رو تو قلبمون گذاشتی. بالاجبار رأیم رو دادم به الناز. همینجا بهت هم میگم من خیلی دوستت دارم، رفیقمی. من هیچی از تو ندیدم. همیشه قشنگترین صحبت ها، دقیق ترین صحبت ها مال خودته. ما اینجا هممون 10 نفر آدمیم که از صبح تا شب فکر میکنیم چی بگیم چی نگیم. اگر من حرف نمیزنم چون دارم بیشتر فکر میکنم، چون نمیخوام تصمیم اشتباه بگیرم. خیلی خوشحالم از اینکه تبسم واقعی رو همه شناختن و من همینجوری که بودم همه دوستم داشتن. خیلی خوشحالم از اینکه دوستای واقعی پیدا کردم، تو این شو شرکت کردم. برام خیلی خوشایند بود. دوستم زودتر ببینم. آره منتظر پخشیم با هیجان ببینیم چه اتفاقاتی داره میفته. اول عذرخواهی کنم ازت بابت اینکه یهو اصلا پاچیدم و نتونستم خودم رو کنترل کنم و اگه شاید تا هم تو جایگاه من بودی و این مدت رو میدیدی همین حالت بهت دست میداد، ولی اگه رفتار زشتی بود یا چیزی بود که باعث ناراحتی شد من عذرخواهی میکنم ازت. حق میدم چون هیچ کس جز مسعود و روزا نمیدونستن که من خزانه رفتم. خب همینجا من میتونم راجع به همین اولی سوال کنم. چرا مسعود و روزا رو انتخاب کردی؟ الان میگم. دیشب واقعا سورپرایز شدم. یعنی لحظه‌ای که تبسم گفت تبسم اصلا فکرم افتاد. اون لحظه فکر کردم به خاطر خزانه دیروز بوده که منو
الناز رفته بودیم و این مثلا دخالتش دادیم، حالا رأی داده چیزی شده، این حسه رو کردم. نمیفهمیدم خزانه مخفی رفته. تو خیلی چیزا رو نمیدونی. من بعدش بیشتر از تو سورپرایز شدم دیشب. حالا بگو. خب بعدش هم که این دختر گری که آیسا و گفتش که 2 نفر اومد اونجا، گفت 2 نفر الناز و مسعود، اون موقع دیگه اصلا صورتم کش اومد. گفتم خدای یعنی چی؟ اصلا نمیفهمم. نگو دوتایشون خزانه مخفی رفته بودم. احساس میکنم واقعا اینجا من یعنی هیچی، از هیچی خبر ندارم. مسعود رو انتخاب کردم چون اون شبی که سحر هست شد، خب من مسعود از قبل در حد اینکه شاید خانومش و پیجش رو دیده باشم، من نزدیک برخوردی تو همون فقط روزی که برای قرارداد رفته بودیم مصاحبه دوم دیدمش و توی اتاق اون روزی که بحث لفظی شد با دانیال گفت من لیدر بچه‌هام و دیدم همه روی مسعود یک حساب دیگه‌ای باز میکنم و گفت من تا الان من بچه‌ها رو کنار هم نگه داشتم، اگه تصمیمی هم بحث شده سعی داشتیم عادلانه باشه و من طبق این گفتم خب کسی که قبولش دارم. روز قبلم میدونستم النازم عادله، آدم عادلی هستش به خاطر رأی و انتخابی که داشت. بهش گفتم ساده ترین راه این بود که منو انتخاب کنیم، ولی این کار نکردیم و با اینکه دیدگاهش اول من بودم، یعنی بین من و دانیال بوده و صحبتی که با چیز کردن گفتن که خب منطقی نیست ما بخوایم کسی که جدید اومدن رو انتخاب کنیم برای حسب. و روزا خب ببین دوستی من با روزا 4 سال میشناسم ولی دوستی نداشتم، یعنی ما توی موزیک ویدیو با هم بازی کردیم، دوستای مشترک داشتیم، حتی پیج همو به خاطر این برنامه فالو کردیم و این بوده، یعنی صمیمیتی نداشتیم. ولی شاید اشتباه همه آدم میکنن دیگه، نمیشم و من هیچ کی تو این میلاد دیگه نمیشناسم، یعنی همه برخورد اول حتی گذری تو رو ندیده بودم، هومن رو ندیده بودم، دانیال رو ندیده بودم. دانیال رو 12 ساعت قبلش صادقانه اومدم گفتم تو ویلا با هم بودیم که ورودمون توی روز بوده. چیزا تبسمو ندیده بودم، الناز رو ندیده بودم، چهره مثلا یکم برام آشنا مسعود، اونم از طریق باز میگم دوستای مشترک، نه جایی بودیم نه پیجش رو فالو داشتم، من همتون رو توی یه روز اینجا فالو کردم، نه امیررضا، هیچ کس. روزا برام قدیمی تر بود، چه اعتماد کردم گفتم که فکر میکنم این دوتا منطقی تر باشن، چون همش میگم ما دوست حال و حس و حالشون رو دیدم، فکر کردم که میتونن منطقی تر تصمیم بگیرن. چی شد اصلا رفت تو رای گیری؟ البته آیسا توضیحی که داد واسه من منطقی بود. آره منطقی بود. نه من گفتم که از داستانی که تو رفتی با مسعود مشورت کردی، اگر که امینت بوده چرا آوردیش رو رای گیری؟ گفت چون سفید بود کسی بهش رای نمیده جز تو. و داستانی که پیش اومد این بود که 3 تا هم رای آورده دیگه. گفتم بچه‌ها من نمیتونم این تصمیم رو تنهایی بگیرم، خب لطفاً به من کن. گفتن نظر خودت چیه؟ گفتم من میخوام یکی از شما دوتا رو انتخاب کنم. حرفی که دیروز گفتی درست بود، گفتی میدونستی رأی نمیاره. گفتم چون میدونم رأی نمیارید که مسعود گفت منو انتخاب کن، روزا گفت نه چرا اصلا من باشم دانیال رو انتخاب میکنم. گفتم باز دارید بی‌انصافی میکنید، من کاری به باگای شخصیتی ما اومدیم برای یه مسابقه و اونم حق داره که خودشو به چالش بکشونه و تا حالا براش چالشی به وجود نیومده، ببینیم ازش چطوری به سر بالا. ولی من با من آدمی که تازه با این آدم ورود کردم، نه پسر خاله منه، نه صنمی باش دارم، نه رفاقتی داشتم، عادلانه ندیدم که بخوام یکی از انتخاب، چون 100% میدونستم رأی میاره اگر بخوام دانیال انتخاب. گفتم سروش اصلا بدون اینکه به من بگه رفته مسعودو کشونده کنار و مسعود برگشته گفته که نمیشه یه دختر انتخاب کنم یه پسر. حالا کاری نداریم رأی ببین در هر سال یه نفر باید رأی بیاره. خب اوکی، من یه نفر از شما دوتا رو میخوام، بدونید رأیم یعنی فقط انتخابم به این دلیل میدونم شما دوتا رأی نمیارید. نظر منم اینه که یه خانم یه آقا انتخاب کنی، دوتا آقا یا دوتا خانم. منو انتخاب کن که اگرم 1% اتفاق جدید افتاد، چون روزا باید اینجا بمونه. بعد بازیشو ببین، اول دوتایی کشونده، بعد 2 ساعت بعد رفته مسعودو کشونده کنار، به منم هیچی نگفته دیگه. بعدش من شب سورپرایز شدم دیگه، اصلا مسعودو بلند کرد. مسعود اگه هست میشد اون صندلی که پرت میکردم تو صورتش میشکوندم صندلیو، چون مسعود کسی بوده که اینجا پشت هممون بوده خودش. درست. بعد رفته به مسعود گفته که آخه نمیخوام تبسم رو
انتخاب کنم. خب پس تو میدونی تبسم رفته خزانه یا اتفاقی افتاده، چرا با سیاست میای با ما رفتار میکنی؟ بگو میدونم تبسم رفته خزانه، نمیتونم انتخاب کنم. مسعودم برگشته بهش گفته که خب من اسم نمیارم. گفته اگه منو قبول داری پس من خودم یکی رو انتخاب میکنم. بازم اگه تو بخوای شب هر آقا کسی تو رو انتخاب کنم، خانوم فقط طبق اولویت بندی خودم میشه الناز. مسعود خودش هم بیچاره شوک شد دیشب مسعود رو بلند کرد. یعنی اگه دیدی سروش به الناز رأی داد، تبسم به الناز رأی داد که بمونه، دانیال به الناز رأی داد که بمونه. یعنی اگه من و تو امیزا و دیگه خود حاج خانم برای اینکه خودش رو بخواد سفید کنه نبودیم، مسعود رفته بود. رفته بود. الان مسعود نبود. رفته بود. من اونجا اصلا شوک شدم. اومدم جلوش گفتم میشه بگی آفرت چیه؟ گفت تو که میدونستی. گفتم تو اومدی فیلم واسه من بازی کردی، چی رو میدونستم؟ اومدی به من یه چی دیگه گفتی، من نظرمو به تو گفتم، بعد میای اینجا میخوای داری با من بازی میکنی. 2 روز اومدی تو 2 روز پاشدی اومدی اینجا، داریم اونجا بازی میکنیم، برمیگردی به من میگی شماها اصلا زرنگ نیستین. شماها اگه زرنگ بودین میفهمیدین تو جعبه هایی که پوله دوربینو میذارن سمت جعبه‌ای که پوله. آره به منم همینو گفت. گفت بین تو و روزایی که رو انتخاب کنم. گفتم من انتخاب کنم. شب اینجوری گفت بین بچهای دیگه هم سروش انتخاب کنم. گفتم نه، سروش این کارو نکن. سروش تازه کامبک زده، بهتر شده، اخلاقش تو جا افتاده. با اینکه من خودم حذفیم تا 4 روز اول همین میدونه سروش بود. همش با هم تو دعوا بود. من بهش گیر میدادم هر روز. مسعود گفت من باشم 2 تا گزینه تو مد نظرمه. گفتم کی؟ گفت الناز و تبسم. گفت تبسم یه سری دوگانگی نشون داده، مثلا اومده گفته که دانیال منو راحت سیز میکنه، بعد اونجا دوباره داره با دانیال عکس میگیره، و یکی این که تبسم مثلا هیچ عکت خاصی نداره، میره یه گوشه خیلی انگار مثلا هست و نیستش. گفتم تبسم با من خیلی صمیمیه، برام خیلی سخت بود چون من توی اتاق دخترها از همه صمیمی‌تر با تبسم شده بودم. شب بچه‌ها حرف می‌زدن، من تبسم اونجا داشتیم با هم حرف می‌زدیم. با سحرم خیلی صمیمی شده بودم با همه بچه‌ها، ولی میگم بیشتر ارتباطم با تبسم بود. یعنی حس کردم قشنگ میتونه پشتت باشه. شب قبلم که حذفی شده بود حس کردم تبسم خیلی تو فشار بود و تو صحبت‌هایی که کردیم تبسم گفت من فردا هم برم برام مهم نیست. من هنوز حرفشو نخوره گفتم میدونم تو هیچ نیاز مالی به این پول نداری، یعنی پری خانوادت همه چیز، ولی حالا تو هم یه دلایلی داشتی، شاید به خاطر پژ یا هر چیزی خودتو به چالش بکشی، مهمتر از همه دوست داشتی تو این برنامه باشی. گفت درسته. گفت من هیچ کدوم از یعنی مبلغی که قرار پرداخت بشه اصلا برای من مهم نیست و اینا. میدونستم تبسم و اگر انتخاب کنم از من ناراحت نمیشه طبق حرفایی که شب قبلش زده بودیم، ولی اصلا توی گزینه‌های خودم نبود. گفتم من به شما اعتماد میکنم. گفتن الناز، بین الناز و تبسم بیشتر این رأیو میاریم میدونیم. گفتن سروش با الناز اوکی، به تبسم رأی میده، امیررضا به تبسم رأی میده. گفتم که اوکی ما میخوایم کمترین آسیب و گروه ببینیم. بعد به مسعود و روزو گفتم بچه‌ها تبسمم پشت بود. یه جورایی گفت خب پس اگه سروش ندی، حالا فرض کن اگه خودت توی این موقعیت بودی کیو حذف می‌کردی؟ گفتم اگه خودم بودم بر اساس کسایی که جمع هستن این 2 نفر رو حذف می‌کردم، تبسم و الناز، و این وسط تبسم احتمالاً حذف میشه چون به خاطر اینکه الناز من خودم به الناز رأی میدم که الناز نگه دارم. روزا هم قطعا به الناز رأی، نه که تبسم رو دوست نداشته باشیم. تو میدونستی ما می‌خواستیم الناز رو سیف کنیم؟ الناز رو بلند کردی، مسعودم بلند کردی، از 2 نفری که ما دوست داریم و مثلا بخوای رد کنی بری. حالا الان که من از الناز ناراحتم چون رفتنی فکر میکنه انگار من پشتش گفتم اونو مثلا حذف کنن یا هر چیزی. باهاشم صحبت کردم، همه اینا رو بهش توضیح دادم، ولی من دیشب وقتی که تو داشت میرفت دیدی که اولش که تو جمعی که ایستاده بودیم گفت من دوست دارم بدونم اون چرا به من بعد به هم بگین چرا به من رأی دادین. اون کسی که همیشه میگفت تو دقیق فکر میکنی و درست به منم بود. دقیقاً من همینو میگفتم. تو میگفتم تو دقیق فکر میکنی، دقیق صحبت میکنی، آدم خب این بود. ولی تا زمانی که عکسش چیز نشده. من دیروز تو خزانه، الان جلو تو صورتت دارم میگم، تو خزانه که رفتیم چون مدلمو میشناسیم من چه جوریم، من باید بیام تو رو آدم حرفمو بزنم. تو خزانه که رفتیم در اومد گفتش که ما همه رو ریختیم رو دایره
مسعود، امیرزا، فلان همه رو گفتیم که این مشکل داره، این مشکل داره، این مشکل نداره، اینجوری. به شما که رسیدم گفتم که من برام سفیده، فیلمش هم هست. گفتم روزا برام سفیده چون چیزی ازش ندیدم، همش هم باش بازی شده، یعنی اینکه از روزی که اولی اومده تو دست انداز بوده دیگه، چیز استیبلی نداشته اینجا. بعد گفت نه باش سفید نباش، به خاطر اینکه او روزی تو اتاق جلوی همه دخترها گفتش که بچه‌ها به هومن اعتماد نکنین، این هومن با اون هومنی که من میشناسم فرق میکنه، این یعنی داره خودشو یه جور دیگه نشون میده. روزا یه روز بی دلیل حتی در مورد تو هم اومد یه سری صحبت ها کرد، نمیخوام اینو بگم که الان تصمیم بگیری، که تو انگار خیلی متفاوت تر از چیزی هستی که الان اینجایی. خب و اون روز بقیه هم یه نظرایی روی تو داشتن می آوردن از بچه ها که باعث بشه خب الان ساحل رفته یه تصمیم دیگه‌ای بگیرن که بیان من احساسی که من کردم بیان بریزن روی تو. خب و خب نشد، یعنی بازی پیچیده شد، سحر دوبار اومد خزانه و فلان و داستان و بچهای جدید اومدن و این قضیه فعلا کنسله. خب ولی این وایب واقعا به من دادن. چرا بی دلیل این همه روز ما اینجاییم، چرا بعد از حذف ساحل یهو میای از هومن صحبت میکنی؟ پس دلیلی داری دیگه، میخوای فکر من و کس دیگر رو فلانو به هم بریزی درست. که ما مثلا تو رو بیاریم زیر ذره‌بین یه موقع اشتباه باشه، ولی خب من بچه نیستم، احمقم نیستم. پس این یه چیز روزای منفی داشته. یه منفی که داره اینه به خاطر اینکه من فکر میکنم که تیمی داره رفتار میکنه، ولی یه جاهایی میاد خودشو نشون میده که نه من تیم نیستم، حتی ناراحت میشه، ولی احساس میکنم اینم بخشی از بازیه. من اصلا تو اینجوری شدم، خدا شاهده اینجوری شدم. خب یعنی توضیح بدم چی بوده داستان؟ گفتم که من استرس دارم، میخوام خودم برای هر چیزی آماده کنم، من نمیدونم، فکر میکنم امشب خیلی متفاوت‌تر چیزیه که تو مغزم داره اصلا میگذره و تو روزا در جریان. گفتم به من یه اسم بده توی پسر. گفت تو که انتخابمو میدونی. گفتم دانیال، ولی میدونی که انصاف نیست، بیا منطقی. گفتم به من طبق رده بندی، طبق شناختی که بچه‌ها توی بازی پیدا کردی که حق کی هست بره، حق کی هست نه. گفتم که یه پسر فقط به من بگو. بازش نکردم. گفت نمیتونم هیچ اسم بیارم. گفتم یه اسم من بده لطفا. گفت هیچ. گفت انتخاب خودت هرچی که هست. گفتم به من اعتماد داری؟ گفت آره. گفتم اوکی. و من چون در جریان این موضوع فقط مسعود و روزا بودم، خود مسعود رو انتخاب کردم. من به یه جایی رسیده الان دیگه باید انتخاب کنی، یعنی امکان داره الان تو 2 تا 3 تا دوست مشترک در آینده پیدا بکنی، تو هم تو این موقعیت خواهی آمد. بعد دیگه بفهمی که کی باید بمونه کی بره، نه اینکه اونی که قرار بره. الان چون من همه موضع من رو تو این ویلا میدونن چه شکلی بود، من گفتم همینو گفتم این کارو بکنم، اما هیچ خبری ما این داستان رو نمیدونستیم که تبسم رفته به خزانه و قابلیت رو نداره. قسمتش دیگه خیلی آره چند ساعت بعدش اومد پیشم حالا دیگه اونجا که اومد بهم گفت مسعود از پسرا کی حذف بکنم نمیتونم تحصیل. گفتم دیگه من هیچی بهت نمیگم، من امکان نداره اسم کسی رو بهت بگم و برو. گفت پس به من اعتماد کن، من که به من رأی دادش من اومدم بالا. خب ببین از نظر من اوکی بودی. از نظر من اوکی بود همه چیز. من بچه‌ها در جریان برنامه نبودم. من دیشب با بچه‌ها صحبت کردم، امروزم صحبت کردم، توضیح دادم. حالا اون لحظه یه بچه‌ها احساس کردن که 2 تا دوستشون اومده بالا توسط کسی که رفته خزانه. من آیسا رو نمیخوام سفید بکنم، نمیتونم سیاه نگاهش بکنم و من دیدگاهم اینجوریه. من اونجا سورپرایز شدم موقعی که گفتن یه حذفی داریم. ما فکر می‌کردم یه نفر حذف میشه و تبسم بلند کردم. من دست و پای من میلرزید. گفتم الان من باید بین الناز با یه نفر دیگه انتخاب کنم. گفتم یه پسر باید بیارم بالا و بین شما 4 تا اگر تو رو میآوردم دوباره حجم روی من بود. اصلا تو من در جریان خیلی نبودم. دیشب متوجه شدم ارتباط بین تو و الناز چقدر صمیمی بود. فکر می‌کنم این خیلی بدتر و سنگین‌تر بود انتخاب تو و الناز کنار هم. هومنم خب بچه خوبیه. امیررضا رو می آوردم باز همین حجم رو بود، چون امیررضا با روزا خیلی اوکیه و چیزی نبوده. من طبق چیزی که فکر میکردم عادلانه است و این داستانو روزا و مسعود میدونستن،
خود مسعود آوردم بالا، چون در جریان بودن ولی میدونستم من سورپرایز شدم. یعنی من میدونستم مسعود من ناراحت نمیشه، میدونست من خودم سورپرایز شدم. ما قرار بود تبسم و النازو بیاریم و 100% گفتیم تبسم رأی خروج میاره و تبسم سورپرایز شد. دیدیم که خودش پاشد گفت که مثلا گفتن من که مطمئنم خودشو حذف کرده، چون هیچ چیز دیگه نمیتونه باشه. یعنی اگه همون آفر من باشه این بوده که یا خب یه هزینه بگی خودتو حذف کن یا 2 نفر رو انتخاب کن که رأی گیری بشه، که فکر کن اگه اون یکی رو انتخاب میکنم باید 4 نفر انتخاب رأی گیری میشد بین 4 نفر. و منم شوکه شدم، مطمئن نبودم ولی پیش بینی میکردم اینو بگم، چون تبسمو دیدم، نشونه ها رو گذاشتم کنارم و دیدم داره چمدون جمع میکنه، شک کردم و به مسعودم گفتم من از اینکه تبسمو پشت دیدم و چمدون داره جمع میکنه استخوبی ندارم، یهو منو سورپرایز نکنن شب، امیدوارم. و منم سورپرایز شدم و فکر میکردم درست ترین انتخابم که کسی الان به من خورده نمیگیره خود مسعوده، چون در جریان بود و باش مشورت شد. شما هر چیزی که میخواید بگید ولی این برنامه پخش میشه و بعد میگید بهترین انتخاب آیسا داشت. گفتم ببینید من هومنی که بیرون اینجا میشناختم با هومنی که اینجا میشناسم خیلی فرق میکنه. هومن اینجا رو خیلی دوست دارم، شخصیت جدیدش رو خیلی دوست دارم و امیدوارم که مثلا توی این 1 سال و نیم که همدیگر رو ندیدیم مطمئنا عوض شده، آدمیزاده عوض میشه. در مورد مشکلاتی که بینمون بود که خودت هم میدونی دیگه، با هم قرار بودیم دیگه. 1 سال و نیم قرار بودیم، قبل برنامه که تیزر رو دیدیم با هم دیگه آشتی کردیم، صحبت کردیم. منم به بچه‌ها اون داستانایی که حالا نمیخوام اون داستانا رو اینجا باز کنم که حالا همون رابطی که بینمون بود، دوست من بود، باعث شدش که مثلا شما هم پیش کنارش بودین که پیش من بره، چون من بدی نکرده بودم. من نه در حق تو بدی کرده بودم، نه در حق خانومت بدی کرده بودم، نه در حق اون شخص. خب واسه همین دلم از شما خیلی شکسته بود که با من اینجوری برخورد کردین و همتون رفتین و همون خانومی هم که دارم میگم پشت من یه عالمه برایش گفت حسود و فلان و این حرفا. من 2 ماه حالم خراب بودش و به شدت از تو سارا و اون خانوم ناراحت بودم. دارم تو روی خودت میگم. به بچه‌ها هم گفتم که آره یه همچین داستانی بوده، این خانم پیش من کار میکرده، من خیلی کمکش کرده بودم، بعد یه همچین اتفاقی، یه همچین شخصی میاد وسط داستان منو میفروشه، اینا هم پشتش در میان میگن اوکی نرو و فلان و این حرفا. این داستانا بین ما بوده و من با اون مدل لایف استایلی که میرفتن هی پارتی و فلان و اینا حال نمیکردم. جلو روی خودت هم دارم میگم، ولی اون هومن با این هومن خیلی فرق میکنه. خب و جالبش اینجا بود، اینجا من رأیم تو بود، مسعود تو رو سیو کرد و اونجا تو رأی به خروج مسعود بدی. آره قطعاً من به نظر من باید الاز میموند و من طبق نظرم بازی میکنم نه حرف دیگران. یعنی مسعود اوکی اینجا خیلی حرفش اوکیه و من خیلی دوستش دارم و واقعا خیلی رفیقم باهاش، ولی من کاری که فکر کنم درست انجام میدم، اصلا کوچکترین اهمیتی برام نداره که نظر افراد دیگه چیه. حالا میخوام برم راجع به یه ماجرای دیگه از حرفا. اینکه این اتفاقایی که افتاد و من انقدر اذیت شدم بابت اینه که اگر 1 نفر، برای همین پرسیدم ازت که سنجش اون عدلی که ازش حرف میزنی چیه، اگه 1 نفر توی همه این جمع از روزی که اومدی که خب یه سری رو ندیدی تا الان لایق رفتن به فینال بوده باشه، الناز. تنها 1 نفر باشه الناز. من بین خودم و الناز به خودم رأی حذف میدادم، چون اجازه بده من بگم حرفامو. اون دختر از همه اینجا لیاقتش بیشتر بود که به فینال برسه و شرایطو براش بهترین حالت پیش بره، چون که هیچ وقت به هیچ کسی هجمه بیجا وارد نکرد، هیچ وقت هیچ حرف یا حدیثی به صورتی که کسی رو دل کسی رو بشکنه یا مشکلی ایجاد کنه یا باعث تشنج بشه ایجاد نکرد. هر چیزی که گفت کاملا اینجوری بود که یه جمله میگفت و سر همون جمله ورق برمیگشت. یعنی من حداقل تا الان آدمی به منطق این دختر ندیدم اینجا و درسته من دوستش بودم و درسته خیلی دوستش دارم و واقعا کانکای من شد اینجا، ولی من اینا خیلی برام فاکتور مهمی نبود. سر این ماجرا برای من انقدر اذیت کن بود که حق این آدم بود اینجا
بره بالا. سروش، من وقتی میگم 2 تا گزینه به من راهنمایی کنید، حتی میگم اینا پخش میشه میبینید، علاوه بر اینکه گفتن تبسم رأی میاره، گفتن حتی الناز هم اکت خاصی نداره. نه حتی خب الناز هم. من اینو نمیتونم عین بپذیرم. نه من اینو نمیتونم بپذیرم، چون من کاملا تو جریان این بازی بودم و درست ترین بازی رو الناز الان کرد. ببخشید این حرف از اون نمیپذیری، از من که میپذیری. میگم پخش میشه میبینی. اینا میگم تو چیزی که گفته شده الان هاشو کنم پخش بشه، میتونن هاشو کنن؟ آیا کارت خیلی زشته که میای از من یه چیز میگیری، سوال میکنی، توی اتاق دختر خصوصی صحبت میکنی، من یه چیزی رو نظر میگیری، یه چیزی رو به تو توضیح میدم، بعد تو میری پشت من از این بر علیه من استفاده میکنی که مثلا خودش رو بخواد با تو خوب کنه یا هر چیز دیگه. این یه داستان. و اینکه دیشب من خودشم کشوندم کنار، بهش میگم که ببین آفری که دیروز آیسا واسه من تعریف کرد، داستانی که الان به تو تعریف کردم، کامل بهش تعریف کردم. الناس تو دخترات تنها دختری بودش که من باهاش ارتباط چشمی میگرفتم و فکر میکردم که واقعا اونم منو دوست داره و منم اونو دوست دارم. بهش هم 10 بار گفته بودم اینجا من تو رو بیشتر از همه تو این اتاق دوست دارم. خب پس تو داری از من سوء استفاده میکنی. من دیشب دارم میام اینم به تو توضیح میدم، باز با نفرت داره منو نگاه میکنه. آره اصلا میخوام اینو بهت بگم که اصلا یه مدلی شد که لحظه‌ای که خواست بره یه جور دیگه برخورد کرد. اوکی آفرین، جلو در من 2 بار اومدم بغلش کنم به زور. آره من بغلش کنم، من دارم بهش میگم بابا من با تو اوکی بودم. بعد الان که دارم فکر میکنم میبینم که من اشتباه کردم. اصلا من اشتباه کرده بودم به این خانم اعتماد کرده بودم. منم همینطور. چون من روزی که رفتیم خزانه من نمیخواستم سحر رو بیرون کنم. یعنی علتام از نفر بعدی کمتر بود، علتایی که برای سحر گذاشته بودیم. سحر 3 تا اشتباه داشت، اون یکی 6 تا اشتباه داشت، ولی این هی اصرار داشت گفت نه سحر نه سحر. منم چون با هم دیگه بودیم احترام گذاشتم، گفتم اوکی سحر، که دیگه بعد مجبور شد یکی دیگه رو پیدا کنی رأی سوم. ولی میخوام الان که دارم فکر میکنم میبینم که این همش قصد و غرض داشته. یعنی پازل کنار هم چیده میشه. یعنی اینکه این با یکی همدست بوده اینجا، با یکی خیلی رفیق‌تر بوده، یا یه برنامه‌ای چیده بودن، باند بازیش بوده و تو خفا بوده و بالعمد به من گفت سحر رو چیز کنیم، به خاطر که میدونه سحر خوزستانی فلانه و یک جنجالی داشت با سحر، میخواست که یعنی اونم حس دخترونش گفت سحر رو بیرون کنیم. دیشبم که متوجه شدم لحظه رفتن، منم شنیدم لحظه رفتن داره میره، سروش رو کشیده کنار و داره به سروش یه حرفای عجیب غریبی میزنه. این آدم کم حرف میزد. خب اولا که عکس خاص داشت، این خیلی اشتباه که همچین برداشتی شده باشه و من واقعا برخورد میکنم با هر کسی که همچین حرفی به تو زده باشه. 2 اینکه این آدم انقدر دقیق و حساب شده حرف میزد که توی یک شب رأی کل بچه‌ها یه شخص دیگه بودن، رأی کل بچه‌ها ساحل بود. خب و با یک جمله این آدم کلا رأی برگشت و رأی رفت روی یک آدم دیگه. یعنی اصلا انقدر تاثیرگذار و من کاملا میپسندم یک آدمی کم حرف بزنه ولی ماست درست حرف بزن. اصلا کاملا این دیروز چیز من بهش درسته. گفتم، حالا دم رفتن یه چیزی به من گفت که قطعا به تو هم گفته. چی شنیدی تو؟ که مثلا تو برو حالا با دانیال رفاقت کن و یعنی این دانیال منم همینو شنیدم دیشب. زیر پای اینا رو رد کن اینا بره. رد کن بره. ای چرا؟ تو داری میری، تو اصلا از برنامه رفتی، الان مهرت که تو برنامه است داری آنتریکش میکنی؟ اون چیزی که ما تو رو میشناختیم تو قشنگ 180 درجه تو لحظه آخر همه چی برای من شکست. ازش خیلی ناراحتم. دیشبم توی گروه ما دخترای گروه درست کردیم، توی گروه مسیج گذاشتم، گفتم که احساس میکنم توی این اتاق دارم خفه میشم، شما نیستین و اینا، من خیلی تنها موندم چون من واقعا از دیشب با آیسا مشکل دارم. اونجوری هم نیستم که الان بخوام برم باش بحث کنم، دعوا کنم، اصلا ارزشش رو نداره. دیشبم اگه اینجا عصبی شدم به خاطر بیشتر مسعود بودش. به خود النازم گفتم من بهش گفتم تو تبسم بلند کنه تو رو سیو کنیم، ولی اومد 2 تا از عزیزامونو بلند کرد. یعنی اون رأیی که من می‌خواستم بدم واسه من خیلی سخت بود. مسیج منو جواب نداد. پشت من
برگشته اینجوری هم گفته، به قول تو به سروش هم برگشته گفته که بیایم بریم با دانیلینا تیم شین اینا رو بدیم بیرون. خیلی زشته. ما اینجا با هم زندگی کردیم، من هر روز یه عالمه کار واسه تو انجام دادم، 4 تا کار تو واسه من انجام دادی. 16 روز اینجا با هم دیگه زندگی کردیم. آفرین. ببین من خیلی به همه احترام دارم. من پشت سحر توی راپورتاژ حرف زدم بهش گفتم، پشت ساحل قضاوت کردم بهش گفتم، پشت تبسم برگشتم گفتم احساس میکنم 2 شخصیتیه، چون 2 روز اول یه شخصیت دیگه ازش دیده بودم، از روز سوم چون 2 روز اول تبسم مثلا 1-2 بار توی اونجایی که راز میگفتیم میخواست با من بحث رو راه بندازه که من نخ ندادم. خب محتاط بودم نسبت بهش که ببینم چه جوریه. روز سوم گفتم این رفت تو شخصیت خنگه، احساس میکردم 2 شخصیتیه. من این حرف رو تو پشت راپورتاژ گفتم، همینجا هم دارم میگم، همشون بشنون، دروغی ندارم به کسی بگم. الناس تنها کسی بوده که من پشتش هیچی نگفتم و هر وقت رفتم صحبت کردم گفتم اصلا انقدر این دختر کامله، انقدر پخته است، انقدر پاکه که من اصلا حرفی ندارم در موردش بزنم. ولی اگه سروش میومد بالا من انقدر ناراحت نمیشدم. فکر می‌کردی کیا بهش رای میدادن؟ اگه مثلا سروش و الناز بودن؟ اگه سروش و الناز بودن قطعا سروش میرفت بیرون. کیا بهش رای میدادن؟ من رای میدادم. تو رو نمیدونم، رای آیسا رو هم نمیدونم، ولی چرا آیسا خودش به سروش رای میداد 2 نفر. الناز به سروش رای نمیداد. الناز که خودشون بالا بود. تبسم رو نمیدونم چون با جفتشون جیک بود، جیک تو جیک، یعنی خیلی رفیق جینگ شده بودن. تو خودت میگی نمیدارم، نه؟ من به سروش رای نمیدارم. به الناز رای میداری؟ بین سروش و به نظر من لایق ترین آدم این جمع رو حذف کردی. خب که باید رای گیری حذف کرد. خب بذار راجع به همین صحبت کنم، بعد میرم به رای گیری میرسم. شما وقتی اومدی اینجا با خیلی کارهایی که کردی ثابت کردی که دختر باهوشی هستی. خب و این کاملا ثابت شد، یعنی حداقل به من کاملا ثابت شد که آیسا اصلا دختر اینجوری نیست که بگی متوجه ماجرایی نیست یا نمیدونه دور و برش چه خبره یا نه. کاملا باهوش رفتار کردی و این به حداقل من ثابت شده. پس وقتی که این هوشو من میبینم انتظار دارم که راجع به همچین تصمیمی خیلی فکورتر عمل کنی. یعنی مثلا میگی الناز بری ببینی، از بقیه بپرسی، از تک تک، نمیخواد، لازم نیست بری بگی که من میخوام به الناز رأی بدم یا بیارمش بالا، که بری بپرسی این آدم چجوریه، چجوری بوده اینجا، اصلا حقش هست بره بیرون یا نه. قرار نبود الناز بره، دارم میگم. تو داری میگی این برای زمانیه که ما پیش بینیمون این بود الناز و بچه‌ها گفتن 100% تبسم رای میاره، اصلا قرار نبود الناز بره. مشکل ما اینه که همش داریم احساسی فکر میکنیم. یعنی به خاطر اون علاقه که خودمون نسبت به یکی دیگه داریم، اون آدم نسبت به ما اینو نداره. آره. ما علاقه داریم، ما آدمای احساساتی هستیم، فلان رفیق شدیم، فلان شدیم، یه سری چیزا برای ما محترمه، انگار برای بقیه اینطوری نیست. آره، تو که لحظه آخر داری میری پس برات اینطوری نیست. نمیتونی هیچ چیزی هم درست بکنی، چون هم من شنیدم، هم تو شنیدی، هم اون شنیده و همه یک چیزو شنیدیم. چطور ممکنه که تو لحظه آخر شخصیتت عوض بشه؟ پس تو هیچ فیلم داشتی بازی میکردی. فیلم داشتی بازی میکردی، آفرین. سناریو بود. بازم من بهش میگم تنها کسی که من اینجا بیام بیرون میدونم ارتباط بگیرم تویی فلانی. بعد یه جوری به من نگاه میکنی که مثلا من میفهمم دیگه، اگه اون مثلا متوجه میشه بادی لنگویج آدمم، منم متوجه میشم. من که دیگه خر نیستم دیگه، هممون اندازه خودمون تو زندگیمون دیدیم، با آدما بالا پایین کردیم، اسکل نیستیم که اینجا میفهمیم. یه جوری اینجوری به من اوکی ناراحت نباش فلان نباش. خیلی ازش ناراحتم، انقدر ازش ناراحتم، مخصوصا بابت حرفایی که به سروش زده که خب تو هم داری خودت شخصا داری اینجا تیم و تیم کشی میکنی. کرده اصلا تیم بوده. آفرین. که ما الان تازه فهمیدیم. آره، این کارا چیه. همین الانش کار... که ما الان داریم اینجا صحبت میکنیم. من الان ببین شخصیت رو میخوام بگم که واقعا خیلی چیزها رو خب بالاخره مخاطبان نمیبینن. اینجا مگه چقدر ما داریم 24 ساعت با هم دیگه زندگی میکنیم، ولی مخاطب 1 ساعتشو داره میبینه. آره. 23 ساعتشو نمیبینه. همین الان که اینجا نشستیم، آقایی که دیشب اینطوری میکرد میخواست بره آیسا رو بزنه، الان نشسته با هم دیگه هر هر در در.
و به مسعودم سروش رأی داد. من از همه راحت‌تر رأی دادم. من یه دونه موزه داشتم، یه دونه موزه هم تو بودی، به راحتی میتونستم بدم، ولی بچه‌ها چون 12 روزه با تو دوستن اومدن جلو و اصلا تو رأی دادنت برای من یه چیز جالب بود. جالبی که تو میدونستی که اعداد یه طوری که رأی تو اصلا هیچ فرقی نمی‌کنه. من در صورت برنده بودم. اینو میدونی. آره. یه رأی تو میتونستی به یکی دیگه رأی بدی. آره. چون من در هر صورت من نمیرفتم. نه در هر صورت تو یعنی رأی 2 اونو کردی، من 4-2 بودم، تو رأی اونو کردی 3 فرقی نکردی. اصلا چیزی که بود اینم بود که موضع من از اول اگه از این برم شروع میشه موضع من شما بودی و رأی دیگه من الناز اصلا تارگتی نداشتم، اصلا هدفی نداشتم روش و اون داستانم خودت برای این هدفی که من بخوام رأی بدم. شب اولم حالا اولین باره که من تو توی قاب حتی نشستیم، شب اولم که نه اون روز اول بود حمله نکرده بودی، هنوز قبل از اون شمشیر کشیدن و ذوالفقار رو گردنت بود. شب اولم که گذاشتی منو گوشه رینگ، همه چیزایی که گفتی اومدی که حذف کنی، ولی مسعود من همون روز 2 تا رأی چیز داشتم که بتونم حذف بکنم، 2 تا رأی رومیز داشتم. یکی اینکه هومن و الناز اومدن به من گفتن، اولین نفری که گفتن نفر سوم بیا بشو و به سحر رأی بده، گفتم من دومین روز اومدم و نه سحر رو میشناسم نه کس دیگه ای رو رأی خروج نمیدم و شبی هم که رفتیم پیش اسب گفتم من به مسعود رأی نمیدم چون که هیچ چیزی ازش ندارم، شاید تو چیز احساسی بوده، البته به من شاید حالش خوب نبوده. ببین شب تو اگه رأی میدادی خزانه یکی دیگر رو انتخاب کردی. اصلا نمیخواستم این کارو بکنم چون که میدونید چیه، من گفتم همه این اتفاقات تو 12 روز فشار روت بوده. کی این تصمیم رو گرفتی؟ چه ساعتی؟ یعنی حدوداً کی چقدر قبل از رأی گیری بود که این تصمیم گرفتی که الناز بیاد اونجا وایسه؟ من این برام مهمه. ظهر بود دیگه. ظهر بود. خب وقتی که شما ظهر این تصمیم رو گرفتی و تا شب وقت داری، میتونستی که بیای و از تک تک بپرسی، حتی از منی که فکر میکنی که ارتباط کمتری با هم داشتیم، میتونستی بیای بپرسی که مثلا به نظر تو الناز چجوری بازی کرده یا شخصیت‌های دیگه. الان یار بازی که داره تو بازی رو نگه داشته و از بیرون داره بهش خط میده. اصلا این روال درستشه. خب برای از این به بعد میگم، خب اصلا این مسئله که گذشته، برای از این به بعد میگم شما 2 نفر رو حتی راجع به تبسم، خب شما 2 نفر رو میخوای بیاری بالا و احتمال داره، یعنی نمیشه شما بگی 100 این از همونطور که مسعود دیشب 3 تا رأی آورد، یعنی بالای 30% رأی آورد. خب پس نمیتونی بگی که من مسعودو میتونستم که از قبل حدس بزنم که رأی نمیاره. نه، شاید یه نفر دیگه کافی بود تا قضیه برعکس. پس شما وقتی که 2 نفر رو از ظهر تا شب وقت داشتی که راجبش با همه بچه‌ها صحبت کنی و بگی که اصلا بیای با من صحبت کنی، بگی که مثلا سروش نظر راجب الناز کیه، به نظر تو مثلا اصلا نظر راجب خودت کیه، کی لایق‌تره، کی مثلا فکر میکنی اینجا درست‌تر بازی کرده، این کارو نکردی. خب و این اولین باگیه که من دیدم تو و خیلی هم ناراحتم بابته، چون این نکردن این کار باعث شد که همچین فاجعه‌ای به بار بیاد. این یک. اگه من دیشب رأی دادم به الناز بدون شک اشتباه نکردم، به خاطری که من چهره مسعود از شب اول دیدم. مسعود شب اول وایساد برای امیرحسین گریه که امیرحسین رفیقمه. مسعود دیشب چرا واسه تبسم گریه نکرد، واسه الناز گریه نکرد و تو روشون گفت اون ارتباطی که با بقیه گرفتم با شما نگرفتم و پشتم به من بهش گفت من واسه اونی که دوستش دارم گریم میگیره، اشکم در میاد. آدم روحیه، آدم درستیه، چیز بدی ازش ندیدیم، ولی اینا دونه دونه میدونه یه جا سوتیه رو میدن. یه سری صحبتایی که من اومدم اونجا بهت کردم واقعا دخترها بهم گفتن، یعنی تبسم اومد به من گفت، یعنی روزا اومد به من گفت، ایکس اومد به من گفت، اینا رو همه من گفتن که من اعلام کردم، ولی من خودم اون لحظه‌ای که باهات صحبت کردم چرا پا شدم رفتم که بچه‌ها هم این صحبت رو بکنن، اگه دوست داشتم بگن، دوست نداشتم نگن. یعنی من اگر اینجوری نبود شاید فقط میومدم ازت سوال میکردم، برام یه چیزی جالبه، مثلا دانیال که چرا تو وقتی اومدی گفتی فلانی رو حالا نمیشناسم یا اصلا دیروز بودیم، حالا تو دلایلت آوردی، خیلی میتونه، ولی من میتونم این رو فکت اول بیارم باید صحبت کنم، تو بعد بهم بگی. اون روزم اتفاقا از یه حال خیلی بدی بود برای من. دومین باگی که وجود داره اینه که شما از روز اول ببین اینجا بازیه که انفرادیه. خب
بازی نیستش که تیم اپ باشه، یا بازی نیستش که حتی بگی این لیدره و من برم توی یک گروه که جام سیف بشه. نه اصلا بحث تیم بازی، من کلا خودم یه تنه همه رو حریفم اگر بخوام بازی خب کنم. خب ولی چیزی که داری میگی تیمی، من اینو فکر میکردم کسی اینجا تیم نیست، متوجه شدم دیشب یه سری تیم. خب نه حداقل خب من راجع به خودم میدونم که نیستم. آره بذار من حرفمو تمام کنم اگه ممکنه. این که شما ببین اینجا بازی انفرادیه و ما تک به تک تصمیم میگیریم که کی بره، کی بمونه، کی چی کار کنه، کار کی درسته، کار کی اشتباه. خب شما از روز اولی که تشریف آوردین اینجا، وقتی که شرایط متوجه شدید، خب رفتید سمت مسعود و گفتید که خب، یعنی رفتاری که کردی من دارم میگم، من اون چیزی که توی ذهن شما بوده نمیدونم چی بوده، شاید این نبوده، خب ولی صرفا راجع به رفتار و اکتاتون دارم نظر میدم. شما رفتی با مسعود نزدیکتر از همه شدی، باهاش صحبت کردی و حتی برای این شرایط هم صرفا نظر اونو خواستی. دیشب یه اتفاقی که افتاد، یه سری چیزا برای همه روشن شد و یه سری دشمنی‌ها شروع شد. آره. امیدوارم که در آینده بین ماها این اتفاق نیفته، چون من اگه باز بین بد و بدتر باشه یا بهتر و بهتر باشه، من اجبار دارم که بهترین رو انتخاب بکنم. من خودم واقعا انقدر دارم اذیت میشم من واقعیتش دیشب به مسعود و به امیررضا اینا هم گفتم اگر دیدین توی همچین موقعیتی قرار گرفتین، بلند نکنین مثلا مسعود و فلانه، منو بلند کنین، بذارین اونی که واقعا رو بوده، اونی که صاف بوده، اونی که اینجا درست بوده بره جلو. خیلی نامردیه که تک به تک هر کسی بخواد اینجوری بره به نامردی بیرون. وقتی که این رفتار رو انجام دادی، شما یک نفر رو در نظر گرفتی و قدرت اون آدم رو در نظر گرفتی. شاید حتی خود مسعود شخصیتش رو در نظر نگرفتی. صرفاً اومدی قدرتی که داره اینجا رو در نظر گرفتی و علناً اومدی اینجا تا دیشب 9 نفر دیگر رو کلاً ندید گرفتی. و این خیلی باگ بزرگیه توی رفتارت. این یعنی من اومدم اینجا که تیم بشم و با همین تیم آپه میخوام تا فینال برم. خب نظر تو چی بود درباره حذفیات دیشب؟ بچه‌ای که رفتن، رأیی که دادی؟ من فکر کنم الناز یکم ازم ناراحت شد و حالا تو اون بعد از حذفی هم برگشت پرسیدش که من خیلی دوست دارم راجع به نظراتتون راجع به حذف شدن خودم بدونم و اگر اجازه داشته باشم میخوام بهش الان تو دوربین توضیح بدم. خیلی انتخاب سخت بود واقعا برای خود من و اصلا انتظار نداشتم که آیسا مسعود رو بیاره بالا و اصلا هم نمیدونستم که صحبت کردن با هم دیگه. کار ندارم، حالا نمیگم مثلا آیسا باید با من صحبت میکرد، اتفاقا انتخاب خوبی داشت، ولی خب فکر خود آیسا رو بیشتر قبول داشتم. یعنی اگر سروش و الناز کنار هم قرار میگرفتن، الناز الان اینجا بود به دلیل فکتایی که سروش به ما داده بود، نه اینکه ما دوستش نداریم یا اعتماد نداریم یا هر چیز دیگه. اما انتخاب بین مسعود و الناز واقعا سخت بود، به خاطر اینکه الناز من هنوزم میگم که منطقی ترین، جزو منطقی ترین و با اعتماد ترین آدم های اینجا بود، حداقل برای من. بالاخره هر کدومون یه زندگی های بیرون داریم، نسبت به اون اینجا داریم تلاش خودمون رو میکنیم. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه قد به همدیگه ضربه بزنیم. خب اگه تو اینجا اینطوری بازی کردی، تو زندگی خصوصیت با خانوادت هم همینطوری هستی، با دوستات هم همینطوری هستی، با همونی هم که یار کردی اینجا با اونم به اونم خیانت میکنه. آره دیگه، کسی که خیانت میکنه به همه خیانت میکنه، چه فرقی میکنه واسش؟ دوست نداشتم الناز بره و منم توی شرایطی قرار گرفتم که یهو شوکه شدم و چیزی که منو شوکه کرد رفتار روزا بود. روزا شبیه آدمی که اصلا از داستان خبری نداشته اومد به من گفت میشه آفراتو بگی. من نگاش کردم گفتم تو از آفرای من خبر نداشتی، مگه دروغ گفتم بهت؟ چرا خودتو حذف نکردی؟ اگر همچین انتظاری داری تو هم همچین آفری جلو رو تو، به همون دلیل که تو خودتو حذف نکرد، ایکس نکرد، ایگرگ نکرد، منم نکردم. همه اومدیم بازی کنیم، اومدیم ببخشید خاله بازیه که بگم خب من اومدم اینا خیلی رابطه‌شون قشنگه. الان من قهرمان داستان میشدم؟ نه واقعا میشدم. من یه آدم خیلی ضعیفی بودم که اومدم گشنه $5000 گرفتم، خداحافظ با کسی هم چالش نمیگم. این آدما پشت هم میگن آفرین بارکلا. ببین همونم نمیگن که مرسی ما رو حذف نکرد، چون آفر دوم اینه هیچ وقت نمیفهمیدن چی بوده. چی میگفتن چقدر گشنه بود، این واسه پول اومده $5000 رو برداشت. من اومدم خودمو به چالش بکشونم مثل شما. حالا از شانس بده من وسط داستان اومدم،
شاید از اول میومدم خیلی داستان فرق میکرد. ببین کی سیاست داره. من اولین بازیم با سروش رفتم. خب بعد سروش همون کلمه اول لو داد. من فهمیدم بردم. بازی دوممو با کی رفتم؟ با الناز رفتم. 2 تا برنده قرار بود بریم. با الناز رفتم و همین هی داشتم به چشاش نگاه میکردم و این حرفا نمیتونستم تشخیص بدم. باور کن شانسی هم گفتم بردم. خب شانسی جعبه رو جابجا کردم بردم. بازی سوم که رفتم با آیسا اصلا تو چشای من نگاه نمیکرد. میگفتم بابا تو چشای من نگاه کن من ببینم چیه، با هم حرف بزن فعلا. این خیلی سیاست داره. خیلی اصلا حواستون خیلی باشه به این، چون من از دیشبم هست تو اتاق دارم جلوی دوربین میگم خودش هم میدونه، باهاش حرف نمیزنم. به نظر من گریه کردناش بی‌معنیه. تو اگه واقعا بچه‌ها انقدر واسط مهمن که اینجوری عین ابر بهار، ما تا حالا من خودم هر شب واسه رفتن بچه‌ها گریه کردم ولی تا حالا نشده اینجوری حق حق بکنم واسه بچه‌ها. خب تو 2 روز اومدی خودتو رد نکردی، اوکی حق داری خودتو رد نکنی، بعد میای اینجا حق حقت واسه چیه؟ نمیدونم واسه چیه حق حقت؟ بعد تو واسه چی مسعود و النازو با هم بلند میکنی؟ ما گفتیم اوکی سروشو بلند نکن، سروشو بلند نکن که مسعودو بلند کنی؟ قشنگ داشت مسعودو میداد بیرون. خیلی علامت سواله، خیلی علامت سوالای بزرگی الان تو ذهنم هست که حالا من یه چیزی بگم همین دانیال، اینو به روزا نزدیکترین دوستم فکر می‌کنم روزا که دیروز ناراحت شد، روزا هم نمیدونست. من میدونستم قرار منو بیاره بالا. این احساسی ولی نرفتم به بچه‌ها بگم بچه‌ها امکان داره من بیام بالا، بهم رأی بدید که من اصلا اهل این صحبت نیستم. اصلا اهل این نیستم که تو این بازی بخوام وقتی که شما ببینی که من دنبال اختصاصی بودن یه چیزی یا تیم قرار دادن میدونم، شما دیگه از من این انتظار رو داشته باشی. شما میگی این که اینجوریه بس منم میتونم برم دنبالش. توی مسائلی که مربوط به خودم هم هیچ وقت نمیام از بچه‌ها خواهش کنم که یه جورایی اختصاصا به این موضوع نگاه کنم و بیام رأی بخرم. نگفتم اصلا هیچ کی حتی روزا میگم، روزا دیگه نزدیکترین به من که بهش بگم روزا مثلا امکان داره من بیام بالا. یک دلیلی که قاطی کرده بود این بود اصلا، چون فکر میکرد چون صحبتی که آخرین صحبتی که شده بود آیسا قرار نبود من بیام بالا. بعد از اینکه آیسا اومد بهم گفت من فهمیدم که دیگه میخواد منو بیاره بالا. گفت به من اعتماد کن، منظورش میگه تو رو میخوام بیارم بالا دیگه. من نرفتم بشینم به امین بگم به اون بگم بچه‌ها امکان داره من بیام بالا، حواستون باشه به من رأی بدید، چون خواستم بچه‌ها واقعا با قلب خودشون این اتفاق بیفته. اونجوری خیلی زشت بود که بفهمن من اومدم از دیگران خواهش کنم من نرم بمونه کسی که همیشه حرفش این بوده که من حاضرم برم بقیه بمونن. فقط باشه که تش به حقدار برسه دیگه. همین. امیدوارم. میخوای بریم یه چایی چیزی بخوریم؟ من قهوه‌ام تموم. بریم. حواسمون رو جمع کنیم، فقط نگیم ببند. بسم الله. امیررضا روی فرش قرمز تمام مار شو میشه وسوسه میکشه تو رو عقب